Whoa, what? Your lights But broke, lady? I think you're moving too much. This video's gonna من از موقعی که داخل اینترنت میگردم تا به الان بارها اسم دو تا داداش به گوشم رسیده، ولی هیچ موقع به ذهنم نرسید که لوگان و جک پول اینقدر معروف باشن. داخل این قسمت میخوایم فایل لوگان و جک پول رو بیرون بکشیم و با هم بررسی کنیم که چرا به این درجه از معروفیت رسیدن. آره، شاید این قسمت از پلیلیست فایل جوری باشه که نسبت به بقیه پرونده ها شاید فکر کنید فرق میکنه، فضای متفاوتی داره، ولی یه سری نکته توش هست که شاید جذاب باشه برای شما. گفتم این قسمت رو با هم متفاوت پیش بریم تا برای قسمت های بعد پرونده خفن‌تری تو راه داشته باشیم. چرا معطلی؟ Let's go! Hey, yo, Mac, ladies and gentlemen. Jake and I know how to create a viral media that the internet feeds on. واقعا جدی میگم، با سن خواهی نیومدم، ولی یه خبرایی راجع به این داداش به گوشم رسیده. بذار داستانو از اول با هم مرور کنیم. انگار کسی اونو نمیشناسه و میخوای از اول ببینیم لوگان و جک پول چطور پیداشون شد و چطور اینقدر معروف شدن. شروع داستان دو نفر به عنوان اینفلوئنسر، آدمایی که تا 10 سال پیش هیچ کس اونا رو نمیشناخت، اومدن با استفاده از اپلیکیشن واین همچین چیزی رو به وجود آوردن. واین اپلیکیشنی بود که توش مردم میتونستن 5 ثانیه محتوای خلاقانه و عجیب غریب درست بکنن و حالا فرض کن توی کلیپی 5 ثانیه درست کردی، خیلی خنده داره و توی 5 ثانیه معروف میشی و حسابی وایرال میشه تو فضای مجازی. یه چیز بخوام بهت بگم، اون زمان اگر کسی 1 میلیون فالوور داشت میشد بگی واقعا شاخ مجازیه، شاخ سوشال مدیاه و همه اون دنبال میگیرن. حتی کریستیانو رونالدو هم اون موقع 1 میلیون فالوور نداشت. بعد از مدتی شروع به شکست خوردن فضای مجازی کرد و شما باید سوال بشه که چرا برنامه‌ای که همه رو یهو وایرال میکرد بعد از مدت شکست خورد؟ چون منبع درآمد برای اون صاحب اثر نداشت و قابل میشه گفت هیچ تبلیغی بین کارا پخش نمیشد که بخواد ازش درآمدی کسب کنه و نگه داشتن همچی برنامه‌ای واقعا کار سنگینی، کار پرخطری. حالا فرض کن برنامه‌ای که روز به روز داشت شکست میخورد و هیچ منبع درآمدی نداشت، توی فضای دیگه داشت با اسنپ چت و اینستاگرام رقابت میکرد. انگار اپل و سامسونگ در حال رقابت با هم دیگه باشن و توی مسیر یکیشون کم بیاره و علاوه مالی یه پشتیبانی بکنه. واقعا میدون برای بقیه برنامه خالی کرد. خلاصه واین که تعطیل شد، اونایی که تولید محتوا میکردن برای اینکه پول نداشتن و نمیتونستن زندگی خودشونو بچرخونن، همشون رفتن سراغ برنامه‌های دیگه که بخواد از اون برنامه‌ها کسب درآمد بکنن. حالا یه آدمایی مثل کینگ بچ، لیل پان و آماندا سترنی همه رفتن سراغ برنامه‌های دیگه. شاید اسم آماندا سترنی رو شنیده باشی. آماندا سترنی توی برنامه‌های پلی بوی مدل برند بوده و آنچنان کار خاصی نمی‌کرده، ولی جک و لوگان پول این دو تا داداش رفتن سراغ یوتیوب و اینجا بود که یوتیوب 2-3 پله از جایی که بود رفت بالاتر. Hey, yo, Mac, ladies and gentlemen. Jake and I know how to create a viral media that the internet feeds on. اون زمان توی یوتیوب کسایی که تولید محتوا میکردن اکثرا گیمر بودن، کسایی مثل KSI، پیودیپای، نینجا و اینجور آدما
که فن بیس و کامیونیتی خیلی بالایی داشتن، همشون تو زمینه گیم بازی میکردن. ولی زمانی که جیک و لوگان پال وارد یوتیوب شدن و از اون هیچ هویت خاصی نداشتن، هیچ فن بیس تو یوتیوب نداشتن، شروع کردن به ادامه دادن کارهای عجیب و غریب خودشون، ساختن کلیپ‌های عجیب و غریب، فان، خنده‌دار، سرگرمی و از جمله کلیپ‌هایی برای کودکان. یه سری از کلیپ‌ها می‌ساختن، می‌خوام که با من مثال بزنم. این بود که یه تشک آورده بودن توی حیاط خونه‌شون و اون آتیش زده بودن جوری که کل محله دود سیاه برداشته بود و همین برنامه‌هاشون باعث شد که روز به روز بخوان با پیودیپای، KSI، نینجا و بقیه یوتیوبرها توی یوتیوب رقابت کنن و روز به روز فالوور رو دنبال کننده بگیرن. برنامه‌ای که می‌ساختن اکثراً فامیلی فرندلی بودن و مخاطبشون بیشتر کودکان و خانواده‌ها بودن و همین فامیلی فرند بودنشون باعث شده بود که روز به روز سابسکرایبر و دنبال کننده زیادتری بگیرن و با بقیه یوتیوبرها در حال رقابت بشن. داستان همینجوری جلو رفت که لوگان تصمیم گرفت بره سراغ بازیگری. توی یه سری از فیلم و سریالا نقش آنچنان زیادی نداشت، ولی کاری که میکرد چشم همه رو گرفته بود و همه میگفتن که به چه بازیگری که کمدی انجام میده، چه بازیگری که فان خوبی رو اجرا میکنه. از اون ور جیک رفته بود سراغ شرکت دیزنی و با شرکت دیزنی یه قرارداد $1,000,000 بسته بود. Heyo, I'm Jake Paul from Bizarre Park, and you're watching Disney Channel. همین حرکت باعث شد که فن بیس های خیلی زیادی داشته باشن. چرا؟ چون شرکت دیزنی مخاطبش کیه؟ مخاطبش کودکان و بچه ها هستن. دیزنی هم که میدونین همش برنامه کودکی، یعنی وقتی تو وارد همچین شرکتی میشی همه چیزت براشون مهمه. چرا؟ چون دارن بهت پول زیاد میدن و در عوضش تو باید برند خودتو حفظ بکنی که ضربه بهشون وارد نشه. اگه که میگم همه چیز عالی باشه اینه که اخلاق، ویژگیات و همه چی تاپ باشه و هیچ مشکل غیر اخلاقی نداشته باشه. مثلا پیودیپای یه زمانی با شرکت دیزنی کار میکرد و حسابی قراردادهای $1,000,000 بسته بود که سالیانه چندین درصد به قراردادش اضافه میشد، ولی سر یه مسئله خاص، یه مسئله تبعیض جنسیتی باعث شد که اون قرارداد همشون کنسل بشن و پیودیپای یه جوری از اون پامپ و هایپی که میشد توی یوتیوب کمتر بشه و مخاطباش سویچ کنن روی یوتیوبرهای دیگه. تصمیمشون خیلی خوب داشت پیش میرفت، ولی یه اتفاق میافته که کلن زندگی دو نفر رو از این رو به این رو میکنه. این دو تا داداش داشتن توی خونهشون توی وست هالیوود بازیگریشون ادامه میدادن و هر روز کلیپ های خنده‌دار سرگرمی میساختن برای کانال یوتیوبشون و از اون ور با یکی از هم محله هاشون که اونم توی یوتیوب تولید محتوا میکرد سعی کردن یه گروه تشکیل بدن که این گروه رو با همدیگه توی یوتیوب آوردن و شروع کردن کلیپ های عجیب و غریب درست کردن. کلیپ هایی که واقعا پشمان می‌ریخت. آقا این چه حرکتی داره میزنه؟ واقعا خفه بود کلیپ هاشون و با همدیگه دست جمعی کلیپ می‌ساختن. اونا یه ابتکار به خرج دادن که هیچ یوتیوبری این حرکت نزده بود و همین حرکت خیلی سادهشون باعث شده بود که فن بیس های خیلی زیادی طرف جذب خودشون میکنن و همه از بقیه به کانال ها سویچ بشن رو کانال خودشون. کاری که انجام داده بودن
با گروه خودشون با دوستاشون که تو محله خودشون کلیپ میساختن به صورت روزمره و محاوره‌ای کلیپ درست میکردن و همین محاوره و روزمره صحبت کردنشون باعث میشد که مخاطبا خیلی بیشتر حال بکنن و به اصطلاح یه فضای خودمونی بین جک پول و دوستاش به مخاطبی که داره برنامه‌هاشون نگاه میکنه ایجاد بشه. لوگان و جک پول با دوستاشون هم محلیهاشون برنامه عجیب غریب زیاد میساختن. یکی از سری برنامه‌هاشون این بود که تصمیم گرفته بودن به شهرها و کشورهای دیگه سفر بکنن و توی شهرها و کشورهای دیگه شروع به ساختن محتوا بکنن. مثلا به روسیه رفته بودن و توی جنگلا با خرس کشتی گرفته بودن و حتی یکی از خرس‌ها رو هم شکست داده بودن. یکی از کارهای عجیبشون که باعث شد زندگیشون از این رو به این رو بکنه سفرشون به ژاپن. I really hate to say this. I think there's someone hanging right there. Excuse me? And but this is the thing. There's a thing that is now in our lives we just experienced. How our lives unfold. There's no going back. I've seen things I can't unsee. We found a dead body. Yup! What the fuck? Gotta say, this is top 5 craziest things I've ever experienced in my life. Top 5? Top 1! This is the craziest thing I've ever experienced. I ain't gonna be sober for this shit. I'm gonna drink this Japanese sake. Cause this is literally the fucking craziest moment. یه روز که رفته بودن ژاپن یه تور لیدر میگیرن و یه جنگل توی ژاپن هست که وقتی کسی از دنیا ناامید میشه و دیگه هیچ امید و هیچ برنامه‌ای نداره میره تو اون جنگل و خودشو میکشه. اونا تصمیم میگیرن که با اون توره برن داخل اون جنگل و شروع به ساختن محتوا بکنن. به جنگل که میرسن شروع میکنن کار عجیب و غریب انجام دادن، با هم دیگه صحبت کردن، کلیپ گرفتن، مسخره بازی، کار عجیب و غریب و یه لحظه لوگان چشمش به یه مجسمه خیلی دور میفته و میبینه که یه آدمی از یه درخت آویزون شده. بعد از چند دقیقه به اون آدمی که نزدیک میشن میبینن که تمام بدنش سفید شده، دور گردنش قرمز شده و از درخت توی جنگل تاریک آویزون شده. لوگان سعی میکنه به پلیس زنگ بزنه و پلیس چندین دقیقه طول میشه تا بخواد به صحنه اتفاق برسه، ولی همین چند دقیقه باعث شد که زندگی لوگان عوض بشه و یه اثرات بدی به زندگی جک هم بذاره. لوگان در زمانی که پلیس بخواد به محل اتفاق برسه شروع میکنه با دوستاش از جسد فیلم گرفتن، عکس گرفتن، دستاشو نشون میدن، بدنش نشون میدن، کارهای عجیب و غریب باش انجام میدن و همین کلیپ رو توی یوتیوب آپلود میکنه. کلیپ که داخل یوتیوب آپلود میشه فرداش حجم بزرگی از کامنت های منفی مردم باعث میشه که کلیپشون حسابی وایرال بشه و توی 24 ساعت بعد وارد بخش ترندینگ یوتیوب بشه و این تازه اول ماجرا نیست. ادامه داستان رو داشته باشیم. شاید اینجا یه سوال برات پیش بیاد که چرا با یه ویدیو لوگان و دوستاش وارد صفحه ترندینگ یوتیوب شده. خب جوابش خیلی ساده. لوگان جک و دوستاش هر روز داشتن کلیپ های عجیب و غریب و مسخره درست میکردن و حسابی از برنامه‌های دیگه و فضای دیگه مخاطب جذب میکردن به یوتیوب و همین جذب کردن باعث شد که کاربرای روزانه یوتیوب روز به روز بیشتر بشه و هر روز آپدیت طوفان داشته باشن. همین اتفاق باعث شد که یوتیوب پیج یا کانال لوگان رو نبنده
و فقط به خاطری که مخاطب جذب میکردن کارشون رو نگه داره و فقط اونا رو دیمانیتایز بکنه و همین دیمانیتایز کردن پل اولی بود که شروع به خراب کردن آواره لوگان پال شده. I've made a severe and continuous lapse in my judgment, and I don't expect to be forgiven. I'm simply here to apologize. لوگان یه هفته بعد از این ماجرا و سفرشون خبری ازش نبود، نه کلیپ آپلود میشه، نه به اصطلاح با کامیونیتی و طرفداراش ارتباط میگیره. ولی بعد از این یه هفته یه کلیپ بیرون داد که شروع کرد به معذرت خواهی کردن از مخاطباش. I should have never posted the video. I should have put the cameras down. لوگان پاول کلیپی که بیرون داده بود شروع میکرد از صحبت کردن راجع به سفرش به ژاپن و اتفاقایی که اونجا افتاده بود و از ثانیه به ثانیه کلیپش با مخاطباش صحبت میکرد و هر لحظه چندین بار معذرت خواهی میکرد و توی ویدیوش گفته که میخواد رویه زندگیشو عوض بکنه و یه زندگی دیگه داشته باشه که مخاطبا هیچ وقت ناراحت نشن و تصمیم گرفته که $1,000,000 به فاندیشن سان اهدا بکنه. انگار توی فاز روشن فکری رفته بود و همش برنامه‌اش رفته بود تو قالب پادکست گذاشتن و صحبت کردن با آدمای مشهور و معروف دنیا. این کار عجب غریب لوگان روی زندگی جک داشتش هم تاثیر گذاشته بود. یه روز از طرف رئیس جمهور دعوت میشن به کاخ سفید آمریکا و تصمیم میگیره که لوگان داخل کاخ سفید بعدی که مصاحبهش با رئیس جمهور تموم میشه بره داخل دستشوی کاخ سفید قایم بشه و جک پول همه چی رو از بیرون کاخ سفید تحت کنترل داشته باشه. ولی همین تصمیم عجیب و غریب دل همه مامور امنیتی رو ناراحت کرده بود و یه جورایی با مامور امنیتی دعوا شده و 1 یا 2 روز هم به خاطر این کارش توی زندان حبس شده بود که بخواد به خاطر کار اشتباهش پشیمون بشه و معذرت خواهی بکنه. به اصطلاح کاخ سفید یکی از مهمترین بخش‌های آمریکا به حساب میاد و نمیشه همچی کار مسخره بوده توش انجام داد. جک پول یه خونه تولید محتوا داشت که توی خونش شروع به درست کردن کلیپ‌های مخصوص خودش یا همون کاری عجیب و غریب خودشون کرده بود. یه روز که از دیزنی میاد بیرون شروع میکنه با هم محله‌یاش تو همون خونه خودش یه گروه تأسیس میکنن به اسم تیم 10، گروهی که از یوتیوبرهای تازه به دوران رسیدش بود و همشون علاقه به یوتیوب داشتن و شروع کرده بودن اون کار عجیب و غریب و با 2-3 لول عجیبتر انجام میدادن و هر روز از خونهشون استریم میکردن، کلیپ میذاشتن، کار مسخره انجام میدادن که در عرض 1 ماه حسابی باز وایرال شده بودن. این نکته که اینجا هست، یه زمان بین یوتیوبرها تو یوتیوب حساب این بحث بود که کی بهتره، کی بیشتر طرفدار داره، کی خفن‌تره و همین کلکل باعث شده بود که یه سری یوتیوبرها به همدیگه دیس بدن، انگار رپرن و راجع برای همدیگه آهنگ میخوندن و همدیگه دیس میکردن. یکی از معروف تریناش دیس KSI به گروه سایدمن بود که حسابی توی یوتیوب وایرال شد و همه پشماشون ریخته بود که واو چه کلیپی، چه برنامه خفنی، چه اجرای عجیب و غریبی. از اون و یوتیوبری به اسم رایس کام
که حسابی از جیک و لوگان پول متنفر بود شروع کرد به دیس کردن این دو داداش و لوگان هم در جواب چیزی کم نداشت و اونم رایسکامو دیس کرد و بعد از دیس KSI به سایدمن دیس رایسکام و لوگان تیتر خبری توی یوتیوب شده و همه این ویدیوی وایرال شده رو حسابی دنبال میکردن و همه دوست داشتن. بعد از این دیس و دیسپک بازی لوگان و جیک دوباره سر زبونه افتادن و حسابی وایرال شدن، ولی از اونجایی که لوگان نمیتونست پولی از یوتیوب در بیاره و کانالش بسته بود تصمیم گرفت که بره سراغ بوکس کار کردن و با KSI یه قرار رینگ میذارن که توی رینگ با همدیگه دعوا بکنن. اون مسابقه هم حسابی وایرال میشه و انگار دیوونه های $1,000,000 بودن که فقط عاشق وایرال شدن تو فضای مجازی بودن. فقط یه کاری میکنن که جلب توجه بکنن که بقیه بیان سمتشون و بخوان تاییدشون بکنن. KSI کسی بود که استریم میذاشت، یوتیوب تولید محتوا میکرد و توی کلیپ و برنامه هاش همیشه از حسوال خودش به مخاطباش نشون میداد و انگار حسوالش همون لحظه‌ای هست، لایوه و این حسی که داره به مخاطب انتقال میده حس زنده است. KSI قبلا بوکس هم کار کرده بوده و چند تا مسابقه هم داشته که البته مسابقهاش رو برنده شده بوده و همون زمان هم از جیک و لوگان پول متنفر بود. بالاخره بعد از کلی کشمکش و صحبت کردن و تیتر خبررسانه ها شدن قرار دعوای KSI با لوگان پول شروع میشه. جریان از این قرار بوده که لوگان با KSI مسابقه بده و جیک با داداش KSI، ولی چند ساعت مونده به شروع مسابقات و مسابقه جیک و داداش KSI کنسل میشه و لوگان و KSI با هم مسابقه میدن. بعد از چندین ران مسابقه و فایت کردن بعد مسابقه KSI اعلام میشه که بعد از اعلام شدنش یه جو عجیبی توی سالن میپیچه که انگار مسابقه شرط بندی بود و زده بند شده از قبل که فقط KSI برنده بشه. بعد از چندین روز یه مسابقه دوم ترتیب میدن که KSI با لوگان پول با هم مسابقه بدن و ببینن که کی زورش بیشتره و کی دوباره میتونه برنده بشه. ولی یه نکته که اتفاقی که اینجا میفته 1 ساعت قبل از شروع مسابقه KSI و لوگان پول با هم دیگه در حال یه نوشیدنی انرژیزا خوردن هستن که اون انرژیزا اسمش پرایم و همین کلیپی که پخش میشه حسابی همه رو توی فضای مجازی مات میذاره که آقا چه اتفاقی داره میفته. این دو نفری که با هم دیگه دعواشون هست چرا قبل از مسابقهشون با هم دیگه قشنگ وایسا دارن انرژیزا میخورن؟ خبری هستن یا نه؟ همه فهمیده بودن که این کلیپی که پخش شده فقط جنبه تبلیغاتی داره که بخوان نوشیدنی مشترک خودشون یعنی پرایمو یه جورایی تبلیغ بکنن که بخوان یه به اصطلاح بسته اقتصادی هم داشته باشن. یه روز قبل از مسابقه لوگان زنگ میزنه به KSI و میگه که اصلا مسابقه رو بذار کنار، بذارش یه گوشه، من برات یه پیشنهاد جالب دارم. لوگان میگه این دفعه رو به حرف من گوش کن و قرار ما $1,000,000 یا میلیاردر بشیم تو جهان. میان نوشابه انرژیزای پرایم رو درست میکنن و 1 ساعت قبل از مسابقه
با هم دیگه نوشابه رو میخورن و این کلیپ رو خودشون تو فضای مجازی پخش میکنن. روز اولی که نوشابه انریزای پرایم توی ویترین فروشگاه میاد، نمیدونم چجور بگم، تا حالا کلیپ های بلک فرایدی تو اروپا رو دیدین؟ یه جوری مردم حمله ور شده بودن که اصلا هیچ اثری از پرایم بعد 1 ساعت 2 ساعت تو فروشگاه دیده نمیشد. یعنی تا وقتی که ویترین پر بود 1 ساعت بعدش ویترین خالی میشد و همه عاشق نوشابه انریزای پرایم شده بودن. نوشابه انریزای پرایم توی همه فروشگاه سریع سولد اوت میشد. این بیزینسشون داشت خیلی خوب پیش میرفت، خیلی سود زیادی کردن، چندین جای دنیا شعبه زدن، ولی یه دفعه لوگان پول تصمیم میگیره که وارد دنیای کشتی یا WWE بشه. همه مردم از لوگان پول و جیک پول متنفر بودن و همیشه به اینا هیت میدادن، ولی با این حرکت لوگان مردم یه جورایی نظرشون راجع به دو نفر عوض میشه و وقتی استمرار و تلاش و تمرین زیادی لوگان پول رو میبینن میگن که با دمت گرم، چقدر تو داری خوب کار میکنی و این سری هیتایی که به لوگان پول میادن یه بخشش تو فضای مجازی کنار میره و همه طرفدارش میشن توی مسابقات WWE. و از داستان کانتنت هاوس تیم 10 حسابی پرونده‌های عجیبی براشون به وجود اومده بود که هر شب پدر و مادر در خونه اینا بودن و تمام محله‌ای که توی وست هالیوود زندگی میکردن عصبانیش بودن که این دوتا داداش دارن چی کار میکنن. یه روز خونه رو آتیش میزنن، یه روز تشک آتیش میزنن، یه روز 10,000 تا بادکنک میفرستن هوا، یه روز صدای آژیر میاد، یه روز ماشین خورد میکنن، یه روز لامبورگینی آتیش میزنن تو محله و کارهای عجیب و غریب انجام میدادن که بخوان توی یوتیوب و فضای مجازی حساب وایرال بشن و واقعا حق داشتن دیگه. نسبت به کارهایی که میکردن یوتیوب بهشون پولای خیلی زیادی میداد. چرا؟ چون مخاطب خیلی زیاد جذب این سوشال مدیا میکردن. یه چند روز بعد از این شکایت ها و رفتاران پلیس و اینا میگذره که جیک تصمیم میگیره تمام سیستمش و کامپیوتراش و استریمراش رو جمع بکنه و مثل داداشش لوگان بره وارد مسابقات بوکس توی قفس بشه و خیلی هم موفق بشه بره. چند تا از مسابقات برنده میشه، چند تا کمربند جایزه میگیره و اونجا هم حسابی طرفدار جذب میکنه. یه جورایی وقتی این دو داداش وارد بوکس و کشتی میشن همه مردم باز دوباره بهشون هیت میدنشون متنفر میشن، جوری که اونا رفتار میکردن مخاطب و مردم رو خر فرض میکردن و حساب مردم از دستشون کفری شده بودن که بس دیگه، یه بار 2 بار 3 بار نه 10 بار به خاطر هر موضوع بخوای به هر موضوع سویچ کنی، تو هر موضوعی بخوای کار خودتو تبلیغ بکنی. البته اینو بگم باز نوشابه انریزای پرایمشون تو همون دوران روز به روز داشت سهامش بالا میرفت و ارزش گذاری میشد توی بورس آمریکا. حالا فرض کن یه نوشابه، یه بوکس، یه کشتیکش، یه دیس و دیسلایک بازی چجوری میتونه یه آدمو از ناشناس بودن به دیوونه میلیون دلار تبدیل بکنه. سوال برنامه اینجاست که فرض بکن یه آدمی هست تو زندگی که همیشه خرابکاری میکنه و همیشه رو مخت میره و حسابی کفر میکنه، ولی تو اخلاقش رو دوست داری و دوست داری که کاراش رو دنبال بکنی. حالا یه سوال، به نظر تو این آدم ها رو باید باز بهشون شانس دوباره بدیم که بخوان به اون روند اولیه برگردن، یا اینکه باید بعد از اون خرابکاری و کاری بعدی که انجام میدن ازشون فاصله بگیریم؟ نظر چی؟
توی کامنت ها از من بود که اینجور آدم ها رو باید چه رفتاری باشون داشته باشه. لوگان و جک پول درسته تمام آدما کامیونیتی یوتیوب و تمام یوتیوبرایی که توی یوتیوب مثلا تولید محتوا میکنن همه از دست این دو داداش حسابی کفری شده بودن و ناراحت بودن دستشون و همیشه بهشون هیت میدادن، ولی کاری که میساختن همشون پولساز بود. جوری که حتی با مستر بیست یه شکلات ساخته بودن به اسم فانتاستیک بیست و یه سری پکیج کودک ساخته بودن که مخصوص دختر بچه ها و پسر بچه ها بوده که حالا مثل لوب یا همون تخم شانسی خودمون به حساب میومد. در حال حاضر جک پول یه سایت شرط بندی زده و در کنار سایت شرط بندیش اسپانسر یه سری از برنامه‌های اونلی فند هست و با بوکسورایی که کار میکنه توی استریمای کیک، یوتیوب و تویچش از اونا حمایت میکنه و کار تبلیغاتش رو انجام میده. در کنارش لوگان داداشش اون هم درگیر بیزنس نوشابه‌اش هست و با KSI روز به روز دارن کاری عجیب و غریب انجام میدن. یه اتفاقی که این وسط میفته، یه روز مسی یه نوشابه انرژیزا درست میکنه به اسم مسپلاس و کاملا از لحاظ بسته‌بندی، رنگ، اسم و همه چیش شبیه نوشابه انرژیزا لوگان و KSI بود که لوگان و KSI واقعا تعجب میکنن که این چیه، شبیه پرایم خودمون میمونه و لوگان با وکیلای خبره که داشته سعی میکنه یه جلسه دادگاه و شکایت از لیونل مسی ترتیب بده. آره شاید بگی که چه کار مسخره ای، ولی تو همین کار مسخره هم برنده میشه. لوگان و KSI برنده دادگاه میشن و لیونل مسی رو به فکر کنم 5 میلیارد دلار یا 800 میلیون دلار جریمه نقدی میکنن. ولی لوگان برای که وایرال بشه و به اصطلاح عاشق وایرال شدن تو فضای مجازی است، میاد به لیونل مسی میگه اگر میخوای من جریمت رو برات پاک میکنم و هیچ پولی ازت نگیرم، بیا به پادکست ما شرکت کن و با هم دیگه یه پادکست بدیم و با هم صحبت بکنیم، به اصطلاح یه محتوای کانتنت تولید کنیم. ولی مسی از اونی که فقط آرژانتینی بلده و حتی انگلیسی هم بلد نیست، جواب لوگان رد میکنه و سریع همونجا کل پول جریمه لوگان رو بهش تقدیم میکنه و تا الان خبری درج نشده که لیونل مسی وارد پادکست KSI و لوگان پول شده باشه. واقعا آدم عجیبیه. مرسی که تا اینجا کار ویدیو رو تماشا کردین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادت نره چون که پرونده های خیلی عجیب و غریبی توی راه داریم و باید با هم بررسیشون کنیم. Peace out. A joke. Why did it become so real? So this is the thing. There's a thing that is now in our lives. We just experienced. What the f is going on? I don't know, dude. I don't know. Why? It's sinking in, bro. This wasn't supposed to. Why am I still here? What the f are we doing? I've never seen a dead person. Like, I've never discovered Neither a dead have I. person. I've never discovered a dead person. It's not something I really planned on doing. Yeah. I will say, as you know, you can see we've blurred the face of the victim because we felt like we should protect his identity. Authorities are on their way. This is the most real vlog I've ever made. 400 plus vlogs.